خواستم با این موضوع توجه شما رو به این موضوع جلب کنم که فردوسی در حالی که به نوشتن یک حماسه بزرگ، داستان‌های بی عدد در ترکیب این حماسه مشغول بود، همیشه ذهنش آماده اون است که یک جزئیات بدیعی رو در ترکیب اثرش به کار برد، اون رو آراسته با گوهرهای ادبی، ذوقی، شعری به خواننده واگذار، نه نقل و حدیثی خوش، بلکه همینجا مثلا استفاده از همین ابرزی درخت اون رو آورده عینیت دادن بر سر، از همین گونه کشهای پرمعنی است. البته تلاش برای تامین بدیعیت در شاهنامه این یک تلاش خشک نیست، یک قصد خشک نیست، یک تصمیمی تنها منحصر به همین ادبیات نیست، بلکه این واسطه است که سخن فردوسی پرگنجایش‌تر میشه. در اول گفتیم تو این را دروغ و فسانه مدان بر یکسان روش در زمان مدان، از او هرچی اندر خورد با خرد دیگر باره رمز معنی برد. در یک رمز شما یک کتاب را مضمون همین است. بعد وقتی میگوید که سخن هرچی گویم همه گفتند، بری باغ دانش همه رفتند، اگر بر درختی برومند جای، نیابم که از بر شدن نیست رای، کسی کو شود زیر نخل بلند، همان سایه زو باز دارد گزند، توانم مگر پایگه ساختن، بر شاخ آن سروی سایه فکن، که از این نامه نامور شهریار، و گیتی بماند یکی یادگار، تو این را دروغ و فسانه مدان، و یکسان روش در زمانه مدان، از او هر چه اندر خورد با خرد، وگر بر ره رمز معنی برد. نگاه کنید، یا شاعر عباره پرمعنای سروی سایه فکن را به یاد می آورد. وقتی که سخن خود را به درخت مانند می کند یا عموما سخن را به درخت مانند می کند، اون را تکمیل می کند، به سر می رساند، با سروی بلند برومند، و می گوید که من در زیر سایه این سرو، اگرچه نتوانم به شاخ آن برشوم، در زیر سایه آن آرمیدن مرا از گزند، از بلا، از امتحان روزگار، از بلای روزگار ایمن می دارد. اینجا هم سرو هم سخن است، هم خود شاهنامه است، یعنی به صورت کارنامه های منصوره که تا اون زمان فراهم بودن، و همون شجره است. یعنی اینجا فردوسی کلمه شجره رو به کار نمیبره، ولی وقتی که درخت می آید و سخن از کارنامه گذشتگان و خاندان شاهان و پهلوانان می رود، خصوصا سلسله شاهان، شجر به یاد می رسد، و در ضمن شجره درختی نام و درخت عروق. منم کلمه عروق همجا استفاده کنم چون که این عروق کلمه عربی است. ارق نژاد، اولو قوم عروق رگها. انا همین شجره در رگه های شاهرگ اساسی این شجره از سلاله شاهان است، و میگوید اگر من به پناه سایه آنها بگروم، من از آسیب زمانه از گزند ایمن میمانم. اینجا نام درخت. بعد باز در توجیه درخت فردوسی اینجا یک قدم دیگری پیش می‌نهد و مفهومی نه تنها کلمه یا معنا، بلکه مفهوم سرو رو به میان میگذارد. سرو سایه فکن، بر شاخ آن سرو سایه فکن، چون که هیچ درخت دیگر، نوع درخت یا نام درخت دیگری در برابر شاهنامه شایسته‌تر از سرو نیست. سرو یک درخت هم زمینی هم آسمانی است در فرهنگ ما، که ریشه در آسمان، در زمین دارد، در قعر خاک دارد و شاخه ها در آسمان، مثل همان شجرتون طیبت در قرآن آمده است، درختی پاک، و در اوستا هم آمده است. و این سخن زرین رو، سخن خود را اوستا و درخت زرین شباهت میکند که میتوان با واسطه آن و پیله پیله به آسمان رفت. انا همین سر هم با توجه به فرهنگ اوستایی و هم فرهنگ اسلامی که فردوسی هر دو را فرا گرفته بود، این صورت خیال جامع در فردوسی تحقق دیگرگونه پیدا میکنه و میگوید که من اگر بزیر این سرویس نه تنها از گزند ایمن میمونم، بلکه من کار رسالت بزرگ خودم رو در زیر سایه این سرویس سایه فکن انجام داده میتوانم. یعنی این خیلی بافتی محکم کاری است در شاهنامه که با واسطه کار خود را، پیوند ریشه‌ای کار خود را، ابوالقاسم فردوسی با صور خیالی بسیار عمیق و اصیلی با اصالت ادبیات پیش از خودش تزیین میکنه، با آنها میارد، با آنها پیوند میکند، با آنها وصل میکند، مثل آن که انگار که شما سر جو را به کنار دریا، به ساحل دریا میبرید و پیوست میکنید.
این آب از دریا جاری باشد همیشه. برای همین با اعتماد میگوید که تو این را دروغ و فسانه مدان و یکسان روش در زمانه مدان، از او هرچی اندر خورد با خرد وگر بر ره رمز معنی برد. یکی نامه بود از گهی باستان فراوان بدو اندرون داستان. پراکنده در دست هر موبده از او بهره برده هر بخرده. یکی پهلوان بود دهقان نژاد دلیر و بزرگ و خردمند و راد. پژوهنده روزگار نخست گذشته سخنها همه باز جست. ز هر کشور موبد سالخورد بیاورد که این نامه را گرد کرد. بپرسیدشان از نژاد کیان و از آن نامداران فرخ گوان که گیتی به آغاز چون داشتند که ایدر به ما خار بگذاشتند. کنایه فردوسی رو بینید. شاهان قدیم رو میگوید جستجو کنه احوالشون که این دنیا رو از این پیش چگونه نگاه داشتن که تا دست ما این گونه خار و زار و زبون و ناچیز رسید. درد خودش رو میگه که ایدر به ما چگونه سر آمد به نیکختری. برایشان همه روز کنداوری بگفتند پیشش یک و یک میهان. سخنهای شاهان و گشت جهان چو بشنید زیشان سپهبد سخن. یکی نامور نام افکن بن چنان یادگار شدن در جهان. برو آفرین از کیهان و میهان. انا اکنون آن چیزی که فردوسی برو آفرین میخوند از آن چیز برای ما یک صحیفه نیم صحیفه چیز باقی مانده است. یک صحیفه مقدمه شاهنامه منصور ابو منصوری مانده است. اگر شاهنامه فردوسی نمی بود همه داشته ما از شاهنامه قدیم همین یک صحیفه مقدمه باقی.